در خانه هم قدر نشین اگر باریش ادامه کرد برو برسونین نه از جان Алиса, возвращайся! وای با واها مسدود شده رویشون به تصویر مشاهده نمی‌کنه توان از مو بوده برادر این دور شام امون رقم ماردو دور دیگه امکان نظرت جور نه برادر این اولاد سایت که صاحب مادر کار کنه داغیر که کلا کشاره رسونده وضعیت قدر خرابه خیلی زیاد از کسایی که دوستان توانش را این مردم فقط کمک نکنید ولی نه چنان شاید تمام چند برابسته یه دمکاری نظر زندگی مردم رو زد زیر و زبر کرد ملاح بشید به زیر خیالات ملاح مردم و گندم را دیگه کارا خیلی شروع وارد کنید